با گزارش از فیسبوک رسمی حمید سالنگی، با اساس توافقنامه در ولایتی که دکتر عبدالله عبدالله را بیشتر کسب کرده است، والیان را وی تعیین می کند. همچنان در یک پست دیگر حمید سالنگی، با اساس توافقنامه دکتر عبدالله عبدالله رئیس شورای عالی مصالحه می شود. این در حال است. نجیب بارور استعفا از مشاوریت و وضاحت به مردم. ما در یک کلیت سیاسی هم از تاجک ها، ازبک ها، هزاره ها و پشتون ها در قالب تیم ثبات و همگرایی وارد انتخابات شدیم. انتخابات به مثابه یگانه مرجای مشروعیت بخش امید سیاسی مردم ما بود. تلاش کردیم در یک چارچوب حقوقی سیاستگرایی در کشور را بر مبنای شایسته سالاری و عدالت اجتماعی عقلانی و با مایه بسازیم. در این سنگر دوشادوش سایران استاده ایم و مسیر پر از خطر را با جانفشانی بدرقه کردیم. عزم و اراده ما و تمام همتیمیان تا آنجا بود که به هیچ وجه حاکمیت جهلی و انتخابات برخواسته از تقلب را نپذیریم. یکی از دلایلی که تمام جناح‌های سیاسی در کنار دکتر عبدالله ایستادند، بیزاری از سیاست انحصارگر بود. جنرال دوستم، کریم خلیلی، انوارالحق احدی، سید منصور نادری و غیره، همه برای اصلاح نظام سیاسی و با اراده تغییر در این مبنا سیاسی در محور دکتر عبدالله عبدالله ایستادند تا بیزاری مردم افغانستان از حاکمیت برخواسته از تقلب را به گوش جهانیان فریاد بزنند. اراده سیاسی در تیم ما تا آنجا بود که در برابر تحلیف تحلیف، در برابر ارک سپهدار، در برابر کابینه کابینه و در برابر والی باید والی می داشتیم. در چنین یک وضعیت، من به حیث یک عضو کوچک این جمع رسالت و مسئولیت مشاوریت فرهنگی ریاست جمهوری همشمول را به دوش کشیدم. برای من این سمت حتی در چارچوب حقوقی ریاست جمهوری همتنگی می کرد، اما برای ثابت کردن عزم و اراده خیش این مسئولیت را گرفتم تا برای سیاستگران بگویم اگر اراده داشته باشید حاضریم در کنارتان کار کنیم. روی همین ملحوظ وظیفه ایمانی و وجدانی ماست که از جایگاه مسئول در قبال تمام پرسش های اجتماعی پاسخ داشته باشیم. سوال های بسیار امروز از طریق فضاهای مجازی کنایه گونه متوجه من می شوند که در عقب تمام این پرسش ها جای پاسخ های مسئولانه خالی است. من در حال تمام این پرسش ها جای پاسخ های مسئولانه خالی است. من در حال حاضر با توجه به رفتار ضعیف سیاستگران دست اول این تیم نمی توانم به حیث مشاور فرهنگی با دروغ برای مردم امروز و فردا بگویم. با توجه به همین مسائل از سمت مشاوریت فرهنگی ریاست جمهوری همشمول استعفا می دهم و به هیچ یک از جناح‌های سیاسی دیگر هم علاقه‌مند نیستم. به مردم عزیز اطمینان می دهم همان طور که در گذشته در هیچ یک از خوان‌های سیاسی شریک خوردن نبودم، در آینده نیز رسالت فرهنگیم را با هیچ چیز معاوضه نمی کنم. در مدتی که به حیث مشاور فرهنگی ریاست جمهوری همشمول ایفای وظیفه کردم، حتی در بدل کار که کردم از پول، موتر، تیل، دفتر و غیره بیت المال استفاده ای نکردم. توقع دارم صفحه که با خون مردم باز شده است برای هیچ بسته نشود. من در تمام موضوع گیری هایم با مردم صاف بودم. هیچ موقف و منفعت بزرگتر از عزت مردمم نیست. اراده ها سست به نظر می آیند. من برای این که به شما دروغ نگفته باشم، از امروز به بعد از آدرس حکومت همشمول چیز برای گفتن نخواهم داشت، اما در مسیر مبارزه و عدالت خواهی دوشادوس صدا و غرور شما خواهم بود. با احترام، نجیب بارور. سهل شایی، امروز 20 زندانی حکومت آزاد می شوند. سخنگوی طالبان در قطر می گوید که امروز 20 تن از زندانیان حکومت از زندانها آزاد می شوند. به گزارش سپوتنیک، سهیل شاهین، سخنگوی دفتر سیاسی در قطر، در پیام در صفحه تویترش نگاشته است
که امروز 20 تن از زندانیان حکومت از زندان رها می شوند و در ولایت قندهار به صلیب سرخ سپرده خواهند شد. پیش از این شورای امنیت ملی گفت که 100 تن از زندانیان دیگر گروه طالبان از زندان بگرام آزاد خواهند شد. جاوید فیصل سخنگوی شورای امنیت ملی گفته است که روند آزادسازی دیگر زندانیان طالبان از زندانهای افغانستان ادامه دارد. شورای امنیت ملی افغانستان میگوید که این افراد بر اساس فرمان رئیس جمهور غنی به عنوان بخش از تلاش ها برای برقراری صلح و مهار کرونا ویروس در آن کشور آزاد شدند. به گفته این شورا، این زندانیان شامل فهرست است که تیم تکنیکی طالبان تهیه کرده بود و افراد آزاد شده تعهد رسمی دادند که دوباره به میدان جنگ بر نمی گردند. رهایی 5000 زندانی طالبان از زندانهای حکومت افغانستان و رهایی 1000 زندانی حکومت از قید طالبان در توافقنامه صلح امریکا طالبان است که به تاریخ 29 فوریه میان سلمی خلیلزاد نماینده ویژه ایالات متحده آمریکا برای مصالحه افغانستان و ملا عبدالغنی برادر معاون گروه طالبان در قطر امضا شد. همچنان منبع نزدیک به عبدالله: با غنی به توافق نرسیدیم. با گذشت 5 روز از مهلت تعیین شده برای حل تنش‌های سیاسی میان اشرف غنی و عبدالله، منابع نزدیک به سپهدار به سلام وطندار میگویند که گفتگوهای دو طرف به نتیجه پایان یافته است. با گفته منبع، پیشنهاد ارگ به منظور حل بحران از سوی تیم مذاکره کننده عبدالله پذیرفته نشده است. با گزارش اسپوتنیک به نقل از منبع، موقف مذاکره کنندگان آقای عبدالله بر سر لغو نتیجه انتخابات ریاست جمهوری ششم ایران، تغییر نظام به صدارتی و تعدیل قانون اساسی هنوز پابرجاست و جز برآورده شدن این خواست‌ها تنش‌های موجود حل شدنی نیست. منبع افزوده، در صورت که به این خواست آنان تمکین نشود، رئیس جمهور حکومت تمشم شمول کابینه اش را معرفی خواهد کرد. اما دواخان مینپال، معاون سخنگوی ریاست جمهوری، میگوید که گفتگوها برای حل تنش‌های به میان آمده جریان دارد و توقع می رود که اختلافات با گفتگو حل شود. او در گفتگو با سلام وطندار تاکید می کند که هر نوع درخواست باید مطابق با قانون اساسی کشور باشد و تعدیل قانون اساسی و تغییر نوع نظام از صلاحیت های ارد نیست. محمد اشرف غنی، رئیس جمهور کشور، به دنبال درخواست شمار چهره‌های سیاسی برای حل بحران انتخاباتی و گفتگو با تیم آقای عبدالله معرفی کابینه اش را برای 5 روز به تعویق انداخت. بیشتر حامد کرزی، رئیس جمهور پیشین کشور، عبدالرب رسول سیاف، محمد یونس قانونی و محمد کریم خلیلی با نشر اعلامیه از دو طرف خواستند که معرفی کابینه را متوقف و مهلت گفتگوها را تمدید کنند. پس از نشر اعلامیه سیاسون، وحید عمر، رئیس اداره ارتباطات عامه و استراتژیک ریاست جمهوری، در یک پیام تویتری نگاشت که آقای غنی بنابر درخواست رهبران سیاسی دستور داده تا برای 5 روز روند معرفی از آقای کابینه را متوقف کند. جنرال سادات به حیث رئیس عمومی تصدی ملی محافظت عامه تعیین شد. جنرال سادات به اساس پیشنهاد وزارت امور داخله و منظوری مقام ریاست جمهوری به حیث رئیس عمومی تصدی ملی محافظت عامه این وزارت تعیین گردیده است. به گزارش اسپوتنیک، به اساس پیشنهاد وزارت امور داخله و منظوری مقام عالی ریاست جمهوری، جنرال خوشاد سادات به حیث رئیس عمومی تصدی ملی محافظت عامه وزارت امور داخله تعیین گردیده است. جنرال سادات پیش از این به حیث معین ارشد امنیتی وزارت امور داخله کار میکرد، اما آقای سادات چند پیش بر اساس فرمان ریاست جمهوری از معینت ارشد امنیتی وزارت امور داخله برکنار شد. خوشحال سادات آموزش دیده انگلستان است و پیش از این در بخش‌های مختلف وزارت داخله به حیث کارمند و یا قطعات خاص این وزارت وظیفه اجرا کرده است. وصله ارگ و سپیدار انجام نشد. غنی نخستین وزیر کابینه اش را تعیین کرده بود. محمد اشرف غنی با صدور فرمان نخستین وزیر کابینه جدیدش را معرفی کرد. عبدالله رقیب انتخاباتی او پس از رسانه شدن این فرمان در اعلامیه گفته بود تا اکنون راه حل مورد قبول برای حل بحران ناشی از انتخابات پرتقلب به میان نیامده است.
یک روز پیش از صدور این فرمان، مقامات آمریکایی مناطق برای بار دیگر از غنی و عبدالله عبدالله خواستار تشکیل حکومت همشمول شده بودند. با این حال نزدیکان عبدالله عبدالله هشدار دادند که حکومت برخواسته از انقلاب هرگز تشکیل نخواهد شد. عبدالله که باور دارد در انتخابات ششم میزان پارسال به صورت سیستماتیک به نفع غنی انقلاب شده است، تا اکنون نتیجه انتخابات را نپذیرفته است. خبر تعیین نخستین وزیر کابینه جدید غنی را روز سه‌شنبه 12 حمل وحید عمر، مشاور ارشد ریاست جمهوری در امور ارتباطات عامه، در صفحه اجتماعی خود در تویت اعلام کرد که عبدالهادی ارغندیوال بر اساس فرمان رئیس جمهور نامزد وزیر و سرپرست وزارت مالیه معرفی شده است. سپاس که تا این دم با ما بودید. برای ویدیوهای بیشتر چینل ما را سابسکرایب نمایید.